سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. روز بخیر. هفته جدید رو شروع می‌کنیم. امیدوارم که این هفته براتون خیلی پربار باشه، چه تو تمرینات چه کسایی که کار میکنن. از امروز تصمیم گرفتم به جای اینکه همش مثل همه کسای دیگه، شرکت‌های دیگه و پیجای دیگه که تو اینترنت همش سوداشون رو میذارن و سود کردن رو نشون میدن، تا الان منم همین کارو کردم و نشون دادم که از این کار میشه سود کرد و از این کار میشه پول در آورد و شغل زندگی آدم میتونه باشه و با توجه به اون سرمایه‌ای که باش کار میکنیم میتونیم عددهای خوبی رو داشته باشیم به عنوان سود و زندگیمون رو باش بگذرونیم. از امروز تصمیم گرفتم که شروع کنم به نشون دادن استاپ ها، چه حالا استاپ هایی که خودم میخورم چه جاهایی که میتونیم اشتباه تصمیم بگیریم و استاپ بخوریم، اینا رو نشون بدم و ممکنه هر کدوم از این استاپ هایی که از امروز به بعد نشون میدم مدلی باشه که من استاپ میخورم، شما استاپ میخورید یا هر کسی که داره این ویدیو رو نگاه میکنه و میتونیم ببینیم و درک کنیم که چرا اونجا استاپ خوردم و چه اشتباهی کردم و بتونیم بیابیش کنیم و بعداً دیگه از اون مدل استاپ خوردن جلوگیری بکنیم. این عکسی که اینجا داریم میبینیم همین عکسیه که چند دقیقه پیش تو کانال تلگرام گذاشتم و 2 استاپ اینجا خورده شده و حالا بعدش هم یه دونه سود گرفتم و رفته تموم شده و میخوام این 2 استاپ رو در نظر بگیرم و ببینیم که برای چی من اینجا استاپ خوردم. حالا میرم اونجایی که این اتفاق افتاده رو مشخص میکنم، بعد بررسیش میکنیم که چرا این استاپ اتفاق افتاده و چرا این استاپ خوردم. یکی اینجا بوده که من یه همچین پوزیشنی گرفتم، البته اینکه خرید کردم اینجا وارد شدم، استاپم این زیر بوده و حالا تیپیم هر جایی که بوده من اینجا استاپ خوردم. اینو مشخص میکنم اول. استاپم این زیر بوده که خورده، استاپم زیر این اوردر بلاکه بود. این از این. پوزیشن دومم این حرکت رو زده رفته بالا، اینجا خرید کردم و استاپم زیر این اوردر بلاک بوده. اینجا به صورت دستی خودم پوزیشنم رو بستم. حالا بررسی کنیم که چرا این اتفاق افتاده. خب این از این. اول از همه توی تایم فریم 1 ساعته وقتی که بررسی میکنیم چارت طلا رو میبینیم که اینجا یه دونه دیلینگ رنج نزولی داشتیم هفته گذشته که امروز به عنوان روز یک شنبه اومده زیر این دیلینگ رنج رو نقدینگیشو شکار کرده و بعد برگشته بالا. حالا قبلتر هم اگر چیز دیگه ای بود اونم نقدینگیش جمع شده و بعد برگشته بالا. خب وقتی که ما یه همچین دیلینگ رنجی داریم که دیلینگ رنج نزولی هم هست، ما توقعمون چیه؟ میخوام اون استاپی که خوردم رو بررسی کنیم. توقعمون اینه که وقتی که این کف ساخته شد، اینجا یه شکستی داشتیم رو به پایین که حالا این اگر یه دیلینگ رنجی قبلا بود و شکسته شده رو به پایین، بعد از این شکست معتبر ما توقع داریم که بیاد یه جایی که ما نمیدونیم کجاست یه سوینگ لو بسازه، بعد اصلاح بده و اون بشه کف دیلینگ رنج ما. توقع ما بعد از این اتفاق اینه که چون دیلینگ رنجمون نزولیه داره رو به پایین میشکنه، قیمت بیاد تو گرون فروشی، یه جایی توی گرون فروشی قیمت برگرده و دوباره بره پایین. اینجا میبینیم که یه شکست نامعتبر داشتیم، دیلینگ رنجمون اکستند میشه، مخصوصا به خاطر اینکه بعد از این شکست نامعتبر قیمت اصلاح داده. اگر اینجا نامعتبر بود و اصلاح نمیداد ما دیلینگ رنجمون رو اکستند نمی‌کردیم. چون اصلاح داده ما دیلینگ رنجمون اکستند میشه و حالا توقع داریم قیمت بیاد تو گرون فروشی. از طرف دیگه ما اینجا یه لو رزیستنس لیکویدیتی داریم که اینجا سقف‌ها رو ساخته به صورت کانال پرایس اکشنی، یه نقدینگی رو ایجاد کرده و حالا که برمیگرده بالا ما توقع داریم که ببین هنوز قیمت هم نرسیده بهش، توقع داریم تا این سقف بیاد بالا. پس اینجا میشه
یکی از تارگت های اصلی که ما داریم. غیر از این ما اینجا سقف های دیگه هم داریم، اینجا دوباره یه سوینگ های دیگه هم داریم و میریم تایم فریم پایین تر. 2 تا تارگت رو اینجا مشخص میکنیم و بالای این تارگت اصلی ما میشه محدوده OTE 1 ساعته که اینجا یه سوینگ های داریم که بالاش میدونیم استخر نقدینگیه، بالاش 2 تا گپ داریم، باز بالاتر هم یه استخر نقدینگی دیگه هم داریم که باز بالاش وید و گپ و اینا هم داریم و حالا چیزای دیگه هم که اینجا به عنوان آرایه‌های گرون فروشی هست وجود داره. اینا رو مشخص میکنیم. منم همین کارو کردم. بعد اومدم تایم فریم 15 دقیقه جایی که پوزیشن گرفتم اینجا بوده. ساعت اون پایین ببینید ساعت 1:30 صبح نیویورکه، یعنی سشن لندن شروع شده ولی هنوز کیلزون لندن ساعت 2 نیویورک شروع نشده. اینجا من چه طرز فکری داشتم؟ گفتم ما امروز توی روز دوشنبه که هفته اخبار NFP هم هست، حالا چون روز جمعه روز استقلال آمریکاست و تعطیل اخبار NFP این هفته افتاده روز پنجشنبه، توی همچین هفته‌ای و توی همچین روزی به عنوان دوشنبه که ما اخبار خاصی هم روی دلار آمریکا نداریم، یه شرایطی بعضی وقتا پیش میاد که من این شرایط رو میشناسم و طبق اون شرایط بررسی میکنم و تحلیل میکنم و اقدام به معامله میکنم. خیلی وقتا که توی همچین روزی اخبار و تاثیر بالا و اون قرمز رنگا رو نداریم، خیلی وقتا ممکنه تا قبل از ساعت 2 یه روندی داشته باشیم و ساعت 2 به بعد قیمت گیر کنه و دیگه روند نداشته باشیم چون اخبارم نداریم. و من اینو در نظر گرفتم و گفتم ببین از امروز که یک شنبه تموم شده و دوشنبه شروع شده، ما توی سشن آسیامون روند داریم. سشن آسیا معمولا باید از ساعت 8 شب تا ساعت 12 شب که میشه سشن آسیا، ما باید یه محدوده رنجی داشته باشیم. ولی توی سشن آسیای ما ببینید روند داره. این باز اون ایده‌ای که ساعت 2 به بعد ممکنه قیمت گیر کنه رو برای من قوی تر کرد و گفتم پس من تا ساعت قبل از اینکه ساعت 2 بشه میتونم توی این روند شرکت کنم و ساعت 2 به بعد شروع کنم تحلیل کنم ببینم قیمت گیر میکنه یا اینکه توی اون ساختارهایی که تو تایم فریم مثلا 5 دقیقه داره حرکت میکنه. به بعدش رو دیگه باید بررسی کنم. و اومدم اینجا نگاه کردم دیدم که خب من اینجا یه دیلینگ رنجی داشتم توی 15 دقیقه که شکسته شده با شکست معتبر. دوباره یه دیلینگ رنج دیگه داشتم اینجا که قیمت اومده اصلاح داده و دوباره شکسته رو به بالا. خب این دیلینگ رنج 15 دقیقه منه که شکسته شده رو به بالا. بعدش میرم تایم فریم 5 دقیقه رو بررسی میکنم، میبینم که خب توی 5 دقیقه هم من اینجا که هیچ از این پایین تا این بالا یه دیلینگ رنج داشتم، اینجا اصلاح داده دوباره شکسته رو به بالا و این هم میشه دیلینگ رنج 5 دقیقه من که حالا اینجایی که داشتم پوزیشن میگرفتم تازه شکسته بوده و هنوز سقفش مشخص نبوده. بعد اومدم تایم فریم 1 دقیقه و نگاه کردم دیدم که اینجا من یه دیلینگ رنجای کوچیکی داشتم که اینجا مثلا قیمت اومده خورده به 50% شکسته به بالا، دوباره اومده اینجا یه دیلینگ رنج دیگه ساخته اصلاح داده، حالا تو ارزون فروشی نیومده، دوباره شکسته رو به بالا. دیلینگ رنج جدید من تو اون زمانی که من می‌خواستم معامله بکنم اینجا بود و کفش هم اینجا بود. خب من اینجا در نظر باید میگرفتم که آقا من توی 1 دقیقه دارم کار میکنم و حالا باید قیمت بیاد توی ارزون فروشی و حالا دوباره بشکنه بره بالا، چون از قبل هم داشته سقف دیلینگ رنج من توی 1 دقیقه میشکسته و داشته قیمت حمایت میشده به سمت بالا. اوردر فلو من توی این تایم فریمایی که بررسی کردم صعودی بود. از طرف دیگه اولین استخر نقدینگی که من مشخص کردم، ببینید اینایی که توی 1 ساعتی گرفتیم اولیش اینجا بوده. خب من اینجا باید صبر میکردم ببینم قیمت میاد توی ارزون فروشی، اینجا بهم تایید میده و بعدش خرید کنم به سمت بالا به سمت سقف دیلینگ رنج و این اولین تارگتی که این بالا داشتم. ولی چون اینجا حرکت قوی داشتیم
از اینجا به بعدش دیگه خیلی مهمه دقت کنید. من گفتم ممکنه قیمت دیگه توی ارزون فروشی نیاد، حالا به هر دلیلی تو تجربه هایی که من داشتم، و اینجا یه اوردر بلاک ساخته با این کندل بعدیش، یعنی این اوردر بلاک من بوده، کندل بعدی که این باشه، وقتی که اوردر بلاک رو شکسته رو به بالا، اوردر بلاک من تایید شده. اگر بخواد روند همینجوری قوی ادامه بده و بره بالا، بعدش باید برگرده بخوره به سقف اوردر بلاک من و از اینجا باز بره بالاتر. این دلیلی بود که من اینجا اقدام به خرید کردم و اشتباه هم نکرده بودم، فقط استاپم رو باید یه کمی تو محاسباتم یه ذره بیشتر میگرفتم یا یک کم بلندتر میگرفتم و اینجا اومده تا کف اوردر بلاک من، اینجا یه ریجکشن بلاک هم داریم، خورده به اون و بعدش رفته بالا و اینجا من با یک پیپت شاید، ببینید چقدر کوچیکه، استاپ منو زده. حالا اینجا یه کمی بالاتر این کندل بسته شده و رفته توی پراپی که من دارم و اون اکانتی که کار میکنم، اومده یه پیپت حتی زیر این اوردر بلاک و بعد رفته بالا و من اینجا استاپ خوردم. بعد از اینکه استاپ خوردم هیجانی نشدم، خودم رو کنترل کردم، صبر کردم و دوباره بررسی کردم ببینم چه اتفاقی داره میفته. بعد از اینکه این اتفاق افتاد، سقف دیلین رنج 1 دقیقه من شکسته شد با این بدنه کندل و بعدش هم اصلاح داد، ولی این شکست معتبر نبود. توی 1 دقیقه، توی زیر 1 دقیقه معتبر هست ولی اینجا نبود. پس من حالا که اینجا اصلاحو دیدم، سقف دیلین رنجم رو اکستند میکنم. توی این موقع من داشتم بررسی میکردم و دیدم که خب اینجا یه اوردر بلاک داشتم، شکسته شد، تایید شد، اومد دوباره توی اوردر بلاک تا این حد پایین، دوباره اینجا یه دونه پروپالژن بلاک یا اوردر بلاک پیشران ساخته شد، بعد اون شکسته شد دوباره و اوردر بلاک تایید شد، قیمت دوباره تا این حد اومد توی اوردر بلاک من پایین و بعد دوباره شکسته شد. اینجا یه اوردر بلاک دیگه ساخته شد و این کندل اوردر بلاک منو که این سایه بلنده باشه تایید شد و وقتی که شکسته شد من روی شکستش دوباره وارد شدم و اینجا یه دونه اوردر بلاک دیگه هم داشتیم که حالا این اوردر بلاک ساخته شده، اومده اینجا یه اصلاح داده، دوباره شکسته شده و استاپمو گذاشتم زیر این اوردر بلاکه. اینا همه تو هم داره شکل میگیره و قیمت اومد وارد درادان شدم، من اومد برگشت دوباره به سمت این اوردر بلاک، یه بار، دو بار، سه بار خورد به این اوردر بلاک و نشکست دوباره به سمت بالا بره و بعدش دیدم دوباره داره برمیگرده پایین. مشکوک شدم چون واکنش هایی که با اوردر بلاک داشتم باعث شکست نشده بود. من اینجا با تصمیم خودم از پوزیشنم خارج شدم و بعدش که خارج شدم، دقیقاً موقعی که خارج شدم قیمت برگشت و به سمتی که من میخواستم حرکت کرد و من اینجا دوباره با یه ضرر خیلی کوچیک خارج شدم. اینجا هم ضرری که من داشتم می‌بینید که استاپم خیلی کوچیکه و حالا تو این عکس اگر ببینید دوباره بعد از اینکه استاپ خوردم، اینجا که دوباره مومنتوم و قدرت و انرژی رو دیدم، دوباره اینجا وارد شدم و حالا این بالا روی این کندل از پوزیشنم خارج شدم، دیگه توی این عکس مشخص نیستش و این دلایلی بود که من استاپ خوردم. حتی اگر توی محاسباتم برای استاپ گذاری و نگه داشتن، اینجا برای استاپ گذاریم، اینجا برای حفظ پوزیشنم با توجه به اون تصمیم و تحلیلی که داشتم اگر میموندم، اینجا اگر محاسباتم درست بود و یه مقدار استاپم بزرگتر در نظر گرفته بودم، همین اولین پوزیشنی که من گرفتم تا اینجا سودی که من میخواستم و بهم میداد و نزدیک 4 برابر استاپی که گذاشته بودم اینجا سودم رو میکردم. این دلیلی بود که من توی این دوتا پوزیشن استاپ خوردم و تصمیمی که داشتم میگرفتم اگر میخواستم درست از پوزیشن با سود خارج بشم هم توضیح دادم. تو مراحل بعدی باز جاهای دیگه‌ای که استاپ خوردم یا جاهای دیگه‌ای که میشد اشتباه تصمیم بگیریم هر کدوم از ما به عنوان تریدر و استاپ بخوریم و میذارم و از این به بعد دیگه برنامه روی
تولید محتوا روی استاپ هایی که میشه خورد یا استاپ هایی که خودم خوردم. امیدوارم حسابی به درک و چیزی که لازم داریم توی تحلیلامون کمک بکنه و یه روشنگری باشه توی تصمیماتی که ما میخوایم روی معاملاتمون یا تمریناتمون بگیریم داشته باشه. تا جلسه بعدی و ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.